احترام خدمت شما دوستان عزیز. در این بحث قصد دارم تا در خصوص جوین در SQL صحبت کنم. همونطور که میدونید مبحث جوین یکی از مباحث بسیار مهم در SQL هست، چرا که برقراری ارتباط بین جداول برای ما خیلی حائز اهمیت هستش. ما 4 نوع جوین در SQL داریم. اولین جوین left join هست، right join، inner join و full join که با هر کدوم از این 4 جوین ما آشنا میشیم. در ابتدا با بحث inner join آشنا میشیم. خب گفتم که inner join و join یعنی ارتباط بین دو جدول. مثالی که من در این جلسه براتون خواهم زد از دیتابیس ادونچر ورک هستش که بحث تئوری رو ببینیم میریم و با دیتابیس کار میکنیم. در این جدول ما یک جدولی داریم، فکت اینترنت سیلز ات دیتابیس ادونچر ورک، و همینطور یک جدولی داریم به عنوان دیم پروداکت که محصولات در اون ذخیره میشن. فکت اینترنت سیلز هم کل فکت ما هست، اطلاعات کاستومر، محصولات، مشتریان رو داریم. اگر ما جوین برقرار کنیم، اینر جوین برقرار کنیم، شرط بر این هستش که هر دو اطلاعات پروداکت کی یا هر کلیدی که با هم در ارتباط باشه باید در هر دو جدول باشه. الان میبینیم که اتفاقی که در جدول نهایی خروجی نهایی ما افتاده این هستش که کد 101, 102, 103 و 106 که در هر دو جدول مشترک هست رو ما با اینر جوین میبینیم. اما در بحث left join اطلاعات جدول سمت راست که جدول فکت اینترنت سیلز هست برای ما نمایش داده میشه و اگر محصولی در دیم پروداکت وجود نداشت، رکوردی وجود نداشت، نال در نظر میگیره که اینجا 104 در دیم پروداکت وجود نداره و اطلاعات مربوط به پروداکت نیمش و اطلاعات مربوط به پروداکت مثل پروداکت کاتگوری نال در نظر گرفته میشه. در رایت جوین تمام اطلاعات جدول راست که جدول دیم پروداکت هست برای ما نمایش داده میشه، حتی اگر در جدول فکت اینترنت سیلز یعنی اوردری وجود نداشته باشه، سفارشی وجود نداشته باشه، در این صورت اطلاعاتش نال در نظر میگیره که میبینیم 105 در اینجا وجود نداره. و اما فول جوین چه کاری برای ما انجام میده؟ فول جوین اطلاعات هر دو جدول رو برای ما در خروجی نهایی میاره. اگر اطلاعات در هر کدوم از جداول وجود نداشت، نال برای ما اطلاعاتش در نظر میگیره. در جدول در پروداکت کی 104 در جدول پروداکت وجود نداره، بنابراین نال خورده و همینطور 105 در فکت اینترنت سیلز وجود نداره و میبینیم اطلاعات مربوط به اطلاعات متناظر با خودش نال در نظر گرفته شده. خب وارد SQL میشیم برای نوشتن کوئریمون. یه سلکت من میزنم از جدول فکت اینترنت سیلز و نامش رو FC قرار میدم. چی رو میخوایم از جدول فکت اینترنت سیلز بیاریم؟ پروداکت کی رو از این جدول میاریم.
همونطور که میبینید پروداکت کی آورده شد. حالا میخوایم ارتباط برقرار کنیم با جدول دیم پروداکت. یه اینر جوین میزنیم، دیم پروداکت، نامش رو دی پی من میذارم، یه آن می نویسیم. از FC در واقع یعنی فکت اینترنت سیلز پروداکت کی رو مساوی قرار میدیم با DP پروداکت کی. خب این ارتباط برقرار شد. حالا اگر ما بخوایم اینجا از جدول دیم پروداکت چیزی رو بیاریم، یه دی پی قرار میدیم به این صورت، دی پی قرار میدیم و من در اینجا میتونم پروداکت انگلیش پروداکت نیم رو بیارم. میبینیم یه ارتباط برقرار شد. حالا من میتونم ارتباط های بعدی هم حتی ایجاد کنم. به عنوان مثال همین ارتباط رو میتونیم با جدول کاستومر هم در نظر بگیریم که من یک اینر جوین میزنم به دیم کاستومر از DC دیم کاستومر اسمش رو میذارم و فکت اینترنت سیلز کاستومر کی رو برابر قرار میدم با DC و باز دوباره کاستومر کی. اینجا میتونم از دیم کاستومر اطلاعاتی از قبیل نام مشتری، فرست نیمش و یا لست نیم مشتری رو نمایش بدم به این صورت. حالا همونطور که در قبل توضیح دادم اگر اینر جوین بشه لفت جوین و رایت جوین یا فول جوین، با مدل های مختلفش ما آشنا شدیم. دستور به همین صورت هستش، فقط به جای اینر جوین لفت جوین می نویسیم و یا از فول جوین و رایت جوین استفاده می کنیم. امیدوار هستم این مبحث مفید واقع شده باشه. خدا نگهدار.